أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب، از کتاب ریاض الصالحین و از کتاب باغ نیکوکاران، الحمدلله که ما و شما باب اخلاص و احضار و نیت را گرفتیم. درس گذشته شروع کردیم و درس امروزه امان از حدیث چهارم این باب و همچنین حدیث چهارم کتاب ریاض الصالحین می باشد. امام نووی رحمه الله در زیر حدیث چهارم کتاب ریاض الصالحینش می گوید: وعن عبد الله بن جابر بن عبد الله الانصاری رضی الله عنه قال، یعنی که از عبدالله ابن جابر ابن عبدالله انصاری رضی الله عنه روایت است که گفت: كنا مع النبي صلی الله علیه و سلم فی غزات، میگوید بودیم همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم در جنگ از جنگها، در غزوه از غزوه ها بودیم. فقال، پس میگه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که این بالمدینه لرجالا ما سرتم مسیرا ولا قطعتم وادیا الا كانوا معكم حبسهم المرض. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که این بالمدینه لرجالا، گفتن هر آینه در مدینه مردان هستند که ما سرتم مسیرا، یعنی شما سیر نکردید راه را، ولا قطعتم وادیا، و طی نکردید وادی را، الا کانوا معکم، مگر اینکه آن مردان همراه شما بودند، آن مردان با همراهی شما بودند. حبسهم المرض، اونها را باز داشته است بیماری. اکنون در این جنگ، یعنی که چند از مردانی که در مدینه با همراه در مدینه هستند، اونها حالا با شما نیست. گفت حبسهم المرض، یعنی اونها را باز داشته است بیماری که حالا با شما اشتراک کرده نمیتوانند. و فی روایتین، در یک روایت دیگر آمدگی است که الا شرکوکم فی الاجر، مگر اینکه گفت اونها شریک هستند با شما در اجر، یعنی در ثواب با شما یک جا هستند، با شما شریک هستند، اما با جسمهاشون با شما یک جا نیستند، حالا در مدینه هستند و بیماری سبب شد که اونها با شما اشتراک کرده نمیتوانند. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم روایت کردگی است در زیر حدیث 4932. و امام احمد هم همچنین این حدیث را در مسندش میارد در زیر رقم 14208. خب این حدیث دلیل است برای نیت، زیرا که ما حالا در باب نیت هستیم، در باب نیت. پس اصحابی که حالا در مدینه هستند، گفت اونها بیمار هستند، اشتراک کرده نمیتوانند، اما نیت داشتن، عذر پیدا شد که اشتراک کرده نمیتوانند، گفتن اونها نیتشون خالص که بود، در اجر و پاداش با شما چی هستند؟ شریک هستند و شریک می باشند. پس این حدیث دلیل است همچنین برای نیت. این بود حدیث چهارم کتاب ریاض الصالحین. و رواه البخاری، و همچنین حدیث امام بخاری هم روایت کردگی است در زیر رقم 2838، همچنین 2839 ده امام بخاری هم این حدیث روایت میکند. اما عن انس رضی الله عنه، اما راوی بخاری انس است، راوی مسلم ابو عبدالله جابر ابن عبدالله انصاری بود، اما راوی بخاری انس رضی الله عنه می باشد که قال، انس رضی الله عنه گفتند که رجعنا من غزوه تبوک مع النبی صلی الله علیه و سلم فقال، میگه باز گشتیم از غزوه تبوک، از غزوه تبوک. اما عبدالله گفت که از جنگ از جنگا، غزوه از غزوه ها بازگشتیم،
روایت مسلم و امام احمد. اما بخاری میگوید با روایت انس که از جنگ تبوک ما بازگشتیم همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم. فقال، پس میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که این اقواما خلفنا بالمدینه، گفت هر آینه گروه در پشتمان ماندند در مدینه، یعنی گروهی هستند که در مدینه ماندند. ما سلکنا شعبا ولا وادیا، میگم ما طی نکردیم شعب را و نه وادی را. در زیر در رقم یک میگه الشعب بکسر شین المعجمه، یعنی که شین را معجمه یعنی که نقطه دار را، شین را چیکار کن؟ میگه کسره بکن. شعب الطریق فی الجبلی، یعنی شعب معناش راهی بین کوهی. والوادی، وادی که جا هست، ولا وادی میگه همچین ما وادی را طی نکردیم. میگه الموضع الذی یسیل فیه الماء، یعنی جایی که آب میرود، یعنی که دره. شعب یعنی راههای بالا بالای کوه، اما وادی راههای زیر کوه یا بدرون دره ها. الا و هم معنا، پیغمبر صلی الله علیه و سلم که ما سلکنا شعبا ولا وادیا الا و هم معنا، یعنی ما طی نکردیم یگان راههای بالای کوهی را و نه دره را، الا و هم معنا، مگر اینکه اون قوم میگد همراه ما بودن. حبسهم العذر، آنها را عذر باز داشته است که در این جنگ اشتراک کردن نمیتوانند. پس این روایت بخاری هست و در این هم همچنین پیغمبر صلی الله علیه و سلم بیان کردند که اون قوم به سبب عذر نتوانستند در این جنگ اشتراک کنند، اما در اجر در ثواب نیت که داشتن با نیتشون الله سبحانه و تعالی اجر را نصیبشون میگرداند. خب این بود حدیث چهارم، روایت یکم و دوم. بعد از این امام نووی رحمه الله برایمان حدیث پنجم باب نیت را، اخلاص و نیت را، و همچنین حدیث پنجم کتاب ریاض الصالحین را بیان کرده. میگوید و عن ابی یزید معن ابن یزید ابن الاخنس رضی الله عنه، میگوید که از ابو یزید معن ابن یزید ابن اخنس رضی الله عنه روایت است. و هو و ابوه و جده صحابیون. این بزرگواری را ببین که میگه همین راوی خودش یعنی معن، خود معن میگه، و پدرش یعنی که یزید، و جده یعنی بابایش اخنس، هر سه اینها میگه صحابیون، صحابه هستند. یعنی هر سه اشون، هم بابی و هم پسر و هم نوسه، هر سه اینها میگه صحابی میباشد. پس صحابه از صحابه روایت کرده، میگوید که قال، گفت کان ابی یزید اخرج دنانیر یتصدق بها، میگه بود پدرم یزید اخرج دنانیر، یعنی که برآورده بود میگه مبلغ را، یتصدق بها به نیت صدقه دادن آن مبلغ، اون دینارها را، اون سومها را که برآورده بود برای صدقه کردن، میگه به نیت صدقه کردن. فوضعها عند رجل فی المسجد، پس میگه همین سومها را، همین مبلغها را در نزد مرد در مسجد گذاشت تا اینکه یگان انسان محتاج کمبغل ده بدهد، یعنی که همین صدقه شه یک آدم ده داد که برای انسانهای محتاج برسان. فجئت فاخذتها، پس پیسرش معن میگوید که من آمدم و گرفتم همین سوم را، همین سومی که پدرش در مسجد گذاشته بود برای انسانهای کمبغل ده دادن. پس معن میگوید که من آمدم سومی پدرم در مسجد گذاشتگی را گرفتم. فاتیته بها، پس میگه آوردم همون سوم رو میگه نزد پدرم، ای مسجد سوم گرفتم و نزد پدرم آوردم. فقال، پس میگه پدرم گفت که والله ما ایاک اردت، گفت قسم به الله که به تو داده شدنش را نمیخواستم که این پول به تو داده شود، یعنی فرزند چه گفت من نمیخواستم به تو داده شود.
فخاصمته الى رسول الله صلی الله علیه و سلم. پس این معن پسر یزید میگوید که این رو من میگه دعوا کشاندم به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی دعواش نزد رسول الله بردم، این خبر رو بردم به رسول الله رسوندم. فقال، پس میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که لک ما نویت یا یزید، یعنی که تو مطابقی آنچه که نیت کرده بودی مطابق اون پاداش داده میشه یزید. یعنی نیت چی بود؟ برای یک انسان کمبغل در همین سومه بدهن، پس تو مطابق آن نیت ثواب رو گرفتی. ولک ما اخذت یا معنو، گفت که و از تو هست آن چیزی که گرفتی ای معن. یعنی پسر گفت که آن پول را که گرفتی اون از تو، اما پدر گفت نیتی تو برای اجر و پاداش بود، تو اجر و پاداشت را گرفتی. در زیر در رقم 2 میورد میگوید و فی هذا الحدیث جواز الافتخار بالمواهب الربانیه و تحدث بنعم الله. میگه در این حدیث جایز بودن افتخار کردن با آن بخشیده شده های الهی است. الله سبحانه و تعالی برات یگان چیزی که بخشید جایز است که اون را بیان بکنی و سخن بگویی. و تحدث بنعم الله، و در این حدیث همچنین میگه جایز است که سخن کنی به نعمتهای الله، آن نعمتهایی که الله سبحانه و تعالی برات دادگی است. و فیه، و همچنین در همین حدیث آمدگی است، یعنی که همین حدیث دلالت میکند جواز و تحاکمی بین الاب و الابن، یعنی جایز بودن دادخواهی بین پدر و فرزند. یعنی پدر و فرزندم میتوانند از یکدیگر شکایت بکنن و دادخواهی بکنن و حق به حقدار برسد. این جایز و درست است. و ان ذلك بمجرده لا يكون حقوقا، یعنی که و به دادگاه کشیدن پدر فقط به خاطر دادگاه کشیدن، یعنی که فرزند عاق نمی شود. فرزند عاق نمیشه، میتوند که فرزند حقش رو طلب کنه اگر پدرش ناحقی بکند، یا فرزند اگر ناحقی کرد پدرش میتوند که فرزندش رو به دادگاه بکشد. پس میگه این سبب اگر که فرزند پدرش رو به دادگاه کشید برای حقش طلب کردن، این میگه چی نمیشود؟ عاق نمیشود. و جواز الاستخلاف فی الصدقه، و همچنین میگه در همین حدیث این است که جایز است جای نشین گرفتن در صدقه. جای نشین بگیری یک کس رو در صدقه جایز است. یعنی چی؟ یعنی سومه یک کس بودی که مایرا بگی بر بیان کمبغل بودی، انا مودم میره که سومه دادی تا که به کمبغل برساند، انا همین تو جای نشین گرفتی برای صدقه را رساندن، این جایز است. چطوری که یزید این سوم رو در مسجد بود به دست کسی دیگر داد تا اینکه به کمبغلا را برساند. ولا سیما صدقه تطوعی، و مخصوصا میگه صدقه تطوع، صدقه نافله باشد، این کار دیگر جایز است. یعنی میتونی یک ازابتی که برده به کمبغلا برسان. لان فیه نوع اصرار، زیرا که همین جای نشین گرفتن میگه یک نمودی خفیه‌کاری هست، یک نمودی خفیه‌کاری است که اون کمبغل نمیدونند این سوم از جانبی کی است، و بگیم از ریا و از این چیزها برای انسان دهنده فایده ها دارد. که یک کس سوم بته بگه بر همسایه ده که اگه خیش تاورد یک کس دبر سوم کمبغل که باشه بگه به فلان بر بته، این جایز است، درست است، اگه باکی ندارد. و حتی میگن خوبتر هم هست، زیرا اینکه نوعی از خفیه‌کاری می باشد. و فیه، و در همین حدیث همچنین اومدگی است که این للمتصدق اجر ما نواه، یعنی که انسان صدقه دهنده اجر و پاداش آن چیز نیت کرده است او را میگیرد، سواء صادف المستحق او لا، فرق ندارد که این رسیده باشد به انسان مستحق یا نه. مثلا خود یک انسان داد یک انسان که بر کمبغلا را برسان، اگر او آدم بردن نرسانم تو به نیتت ثواب تا میگیری. نیتی تو رساندن به کمبغل چند سومی بود تو ثواب تا میگیری، اما اون انسان اگر که نرساند و خیانت کند اون جواب خودش رو میگیرد. اما تو انسان صدقه دهنده تو اجر و پاداشت را میگیری. پس این حدیث همچنین دلیلی واضح هست که انسان به مطابق نیتش
معامله کرده می شود. وقتی نیت داشته باشد الله سبحانه و تعالی برای اون انسان اجر و پاداشش را می دهد. رواه البخاری، این حدیث پنجم را امام بخاری روایت کرده است در زیر حدیث 1422 و همچنین حدیث را امام احمد در مسندش ذکر می کند، حدیث 15860. این بود حدیث پنجمی کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث ششم هم از کتاب اخلاص و احضار النیه و هم از کتاب ریاض الصالحین، حدیث ششم که امام نووی رحمه الله در زیر حدیث شش میگوید و عن ابی اسحاق سعد ابن ابی وقاص مالک ابن احیب ابن عبد مناف ابن زهرة ابن کلاب ابن مرة ابن کعب ابن لؤی القرشی الزهری رضی الله عنه میگوید که از ابو اسحاق سعد ابن ابی وقاص مالک ابن احیب ابن عبد مناف ابن زهره ابن کلاب و ابن مره ابن کعب ابن لؤی قرشی زهری رضی الله عنه روایت کرده است احد العشرة المشهودة لهم بالجنة رضی الله عنه، یعنی این انسان یکی از 10 کسانی که بشارت داده شده به جنت هستند، یعنی که اینها در زندگیشان بشارت شدگی است براشان به جنت. یعنی سعد ابن ابی وقاص همچنین یکی از عشره های مبشرین بالجنه هست. قال، پس این بزرگوار میگوید که جاءنی رسول الله صلی الله علیه و سلم یعودنی عام حجة الوداع من وجع اشتد بی. میگه آمد نزد من رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعودنی یعنی به عیادت من آمد، خبرگیری بیمار بدون. میگه عام الحجة الوداع یعنی سال حجة الوداع، من وجع اشتد بی یعنی از بیماری که سخت مبتلا شدگی بودم، بسیار مرا سخت گرفتارش گردوندگی بود آن بیماری. میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم مرا خبرگیری آمد. فقلتو، پس این سعد ابن ابی وقاص میگه گفتم که یا رسول الله، ای رسول الله، اینی قد بلغ بی من الوجع ما ترى. میگه گفتم که ای رسول الله، هر آینه به من رسیده است بیماری که تو میبینی، یعنی به این بیماری که من گرفتار شدم ای رسول الله خودت میبینی حالم را. و انا ذو مال، سعد ابن ابی وقاص گفت که ای رسول الله من ثروتمند هستم، مالدار هستم. ولا یرثنی الا ابنة لی، یعنی که وارثی ندارم مگر یک دخترچه، بس یک دخترچه تنها دارم اما مال و ملک زیاد دارم. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم را پرسید که افاتصدق بثلث مالی، یعنی آیا 2/1 مالم را صدقه بدهم؟ آیا 2/1 مالم را صدقه بدهم جایز است؟ قال لا، رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که نه، جایز نیست. یعنی در حالت بیمار انسان حق ندارد که مال زیادش را صدقه بدهد. پس رسول الله گفت که نه، جایز نیست. قلت فالشطر یا رسول الله، میگه گفتم که ای رسول الله نصف مالم را صدقه بدهم؟ نصف مالم را میشود من صدقه بدهم؟ پس میگه فقال لا، رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که نه، حتی نصف مالت را صدقه داده نمیتوانی، یعنی برای جایز نیست که در حالت مرگ هستی خودم میمونم گفتم مالات صدقه بکنی، نه، جایز نیست. قلت فالثلث یا رسول الله، میگفتم آیا 3/1 را میتوانم صدقه بکنم؟ 3/1 مالم را میتوانم من صدقه بکنم؟ قال الثلث والثلث كثير او كبير، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که ثلث یعنی 3/1 مالت را میتونی صدقه بکنی، اما همین ثلث هم بسیار هست، او کبیر یا بزرگ است. گفت نه، این هم بسیار است اما میتونی، گفت یعنی حق داری 3/1 مالت را صدقه کنی. یعنی که این حدیث را پس ببین با امروزه اگر بگیریم، مثلا یک انسان $90,000 دارد، در حالت مرگ است، میخواهد که مالش را $90,000 صدقه بکند. پس اول از رسول الله پرسید، یعنی که طبق بگیم حسابات امروزه قطع بگیریم، پرسان شد که آیا من از $90,000 میتوانم که $60,000 را صدقه بکنم؟
یعنی که دو یکش رو، یعنی 60,000 دلارش رو صدقه بکنم و 30 تا دیگرش بماند، می شود؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم اجازتش ندادن و گفت آیا می شود نصفش را صدقه کنم؟ پس از 90,000 نصفش، یعنی آیا می شود 45,000 دلارش رو صدقه بکنم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم اجازتش نداد. دافع سیوم پرسید که آیا می توانم 3/1 را صدقه بکنم؟ یعنی که از 90,000 دلار آیا می توانم 30,000 دلار را صدقه بکنم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که این ثلث 3/1، میگم با این حسابی که تخمین زدیم حالا، یعنی که 30,000 دلار بسیار است، اما جایز است، میتونی که صدقهش کنی. پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم بیان کرد، یعنی چرا جایز نیست، این را علتش رو بیان میکنه. میگه انک ان تذر ورثتك اغنیاء خیر من ان تذرهم عالة یتکففون الناس. رسول الله گفت که هر آینه تو اگر ترک کنی وارثانت را بای ثروتمند باشن، وارثانت، فرزندانت، اهل بیتت ثروتمند باشن، بهتره برای تو، خیرون، افضل و خوبتر است، من ان تذرهم، از اونه که تو فرزندانت رو، اهل و بیتت رو ترک کنی عالتن، یعنی کم بغل و فقیر و محتاج، یتکففون الناس، که دست دراز کنن به طرف مردم. یعنی چرا کم بغلی که به طرف مردم دست دراز میکنن، از اونه که محتاج کسی دیگر میشون به طرف کسی دیگر دست دراز میکنن، رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که پس اون را بای، اهل بیتت رو بای ترک کنی، برات این افضل و خوبتر می باشد. پس در بالا فشطرو خواندیم، شطر یعنی که نصف، در زیر رقم 3 میگه که فشطرو بالنصب و الرفع، میشه بگیم که فشطرو یا فشطر، یعنی که هر دین اعرابات درست است. ای النصف، معناش چی است؟ یعنی که نصف مال. اما در این رقم 4 یتکففون الناس، یتکففون الناس یعنی که دست دراز کنند به طرف مردم. پس در اینجا بیان میکن، اول میگه که عالتن چی؟ یعنی فقرا، کمبغل و نادار. بعد میگه یتکففون الناس ای یمدون الیهم ایدیهم بالسؤال، یعنی دست دراز کند به طرف مردم همچون طلبنده، همچون درخواست کننده مال. و هي فی الحدیث دلیل علی استحباب عیادت الکبیر اتباعه، همچنین میگه در این حدیث دلیل است برای کبیر، یعنی کسانی که کلان هستند، کسانی که ثروتمند هستند یا کسانی که در بالای قدرت هستند، منصبای بزرگ هستند، در این حدیث میگه دلیل است که اون بالا بودگی ها در پایان بودگی اتباعشانه به عیادتش بروند. چطوری که رسول الله صلی الله علیه وسلم یعنی بزرگ این قوم بود، پس پیغمبر این قوم و بزرگترینشان بود، نزد سعد ابن ابی وقاص که آمد، میگه این دلیل است که بزرگان یعنی کسانی که در منصبای بالا هستند میتوانند کسانی که در زیر دستشون هستند اونها را، رعیتشان را به خبرگیری برود. و طلب التواضع، در این حدیث همچنین طلب تواضع رسول الله صلی الله علیه وسلم است که رسول الله صلی الله علیه وسلم تواضعش بین با اون منزلت و بزرگواری یکی از پیروانش را به خبرگیری آمد. و الحث علی صلة الرحم، در این حدیث همچنین تشویق برای صله رحم است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم سعد ابن ابی وقاص اجازت نداد که همه مالهایش را صدقه بکند، بلکه تشویقش کنند برای صله رحم، که برای فرزندش یک دخترم که باشد مال را باقی بگذارد. و یعنی که اهل بیت صله رحمت رو، فرزندانت رو یا کسانی که بعد از تو میمونند در دنیا در حالت مرگ هستی، اونها را بای ترکشون کنی افضل و خوبتر است. گفته در این حدیث یعنی که چیکار کرد؟ تشویق کنونید رسول الله صلی الله علیه و سلم. خب بعد از این میگه که در دوام حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه که و انک لن تنفق نفقه تبتغی بها وجه الله. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم سعد رو میگه که هر آینه تو سعد لن تنفق نفقه، یعنی که نفقه ندادی، تبتغی بها وجه الله، درخواست کرده باشی با آن رازگی الله سبحانه و تعالی را، الا اجرت علیها، مگر اینکه
اجر داده شدگی هستی برای اون نفقه دادت. یعنی هر زمانی که هر مال را تو انفاق میکنی به خاطر رازگی الله، پس تو در مقابل اون مال دادت اجر و پاداش داده میشوی. حتی ما تجعل فی امرأتک، یعنی حتی آن لقمه را که در دهان همسرت میمانی، یعنی که حتی برای همسرت، برای خانه را یگان چیز میخری میاری، همسرت میخورد، فرزندات میخورد، در خانگیات که میخورد میاری برای طعامشانه، حتی انا همین هم صدقه هست. انا همین هم در نامه اعمال اون کسی که کار میکند اینها را میخوراند اجر و پاداش نوشته میشود. قال، پس سعد میگوید فقلت یا رسول الله، میگفتم که ای رسول الله، اخلف بعد اصحابی، میگفتم که آیا من باقی میمونم بعد از اصحابم، یعنی که در مدینه میمونم، در مکه میمونم، زیرا که پیغمبر صلی الله علیه و آله هجرت کرد در مدینه، وقتی حج رفته گیردن، زیرا که قصه در حجۃ الوداع است، یعنی حج رفته گیردن در مکه سعد بیمار شدگی است. پس گفت که آیا من در مکه میمونم، یعنی که شما با اصحاب میرین مدینه، من در مکه میمونم. در زیر رقم 5 میگه که اخلف بضم الهمزه و فتح اللام المشدده، یعنی همزه را ضمه کو میگد و لام تشدید دار را فتحه کنه. اخلف ای اخلف فی مکه، یعنی آیا من در مکه میمونم بعد اصحابی، یعنی بعد از دوستانم و بعد از یارانم، و انصرافهم معک، بعد از اونی که میروند اونها همراه تو، یعنی که بعد از حجۃ الوداع که پیغمبر صلی الله علیه و آله به مدینه برگشت، گفت وقتی که اینها هم به مدینه برمیگردند، من بیمار که هستم سفر کردن نمیتوانم، آیا من در مکه میمونم؟ قال رسول الله صلی الله علیه و آله بعد میگه سعد رو گفت که انک لن تخلف، گفت تو نمیمانی، فتعمل عملا، گفت تو عمل رو انجام میدی، تبتغی بهی وجه الله، با انجام دادن اون عملت رازگی الله سبحانه و تعالی رو میخواهی. الا ازددت بهی درجتا و رفعتا، مگر اینکه گفت زیاد میشود، زیاد میکنی به سبب اون عملهای درست انجام دادت، درجتا و رفعه، یعنی درجاتت بالا میرود، و رفعت و مکان و جایگاهت بالاتر میشود، جایگاهت منزلتت بالاتر میشود به سبب آن کارهایی را که انجام میدهی. بعد میگه پیغمبر صلی الله علیه و آله گفت که ولعلک ان تخلف حتی ینتفع بک اقوام، یعنی امیدوار هستم گفت تو میمانی حتی ینتفع بک اقوام، گفت تا اینکه فایده میبرن با تو، یعنی به سبب تو فایده میبرد قوم های، یعنی مسلمانان با بودن تو ای سعد فایده میبرن، و یضر بک آخرون، یعنی که ضرر داده میشوید به سبب تو دیگران، یعنی که کافران ضرر میبینن، یعنی تو ای سعد میمونی، مسلمان ها از ماندن تو فایده میبرن و کافران از ماندن تو ضرر میبرند. پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم این طور تشویقش کنانید برای غمگین نشیدنش. پس میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت که اللهم امضی لاصحاب هجرتهم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که ای بار الها قبول بفرما یا پره بگردان و باطل نگردان اصحاب من را هجرتشان را، ای الله قبول کن صحابگان مرا هجرتش را، پره بگردان صحابگان مرا هجرتش را، و باطل نگردان اصحاب من را هجرتش را، ای الله. گفته پیغمبر صلی الله علیه و سلم دعا کردن و همچنین گفتن که ولا تردهم علی اعقابهم، یعنی ای الله باز نگردان اصحاب من را به گذشته اشان، به عقب که بودن پیش، به اون گذشته اشان اصحاب من را باز نگردان. لکن البائس سعد بن خولته، رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که لیکن بیچاره سعد بن خوله. پس سعد بن خوله گفته اون را همچون بیچاره خطاب کرد. چرا این گپ رو گفت؟ میگه یرثی له رسول الله صلی الله علیه و سلم ان مات بمکه، یعنی که اظهار اندوه
اظهار اندوهگینی میکرد پیغمبر یا ترحم میکرد، یعنی رحمت میگفت، رحمت الله رو برای اون میخواست، میگه پیغمبر صلی الله علیه وسلم که ان مات بمکه، زیرا اینکه سعد بن خوله در مکه وفات کرده بود. یعنی که اصحاب که هجرت کرده بودن، مکه رو ترک کرده بودن، به مدینه رفتگی بودن، وقتی حجت الوداع رفتن در اونجا در مکه وفات کی کردن، که در هجرت وفات نکردن بلکه به مکان خودشون بازگشته وفات کردن. از این حساب میگه پیغمبر صلی الله علیه وسلم این سخن رو گفت که لکن البائس سعد بن خوله، لیکن گفت بیچاره سعد بن خوله. این حدیث متفق علیه است. اکنون در زیر می آورد میگوید که و لفظ للبخاری، لفظی که در این حدیث حالا خوانده میگوید این لفظ بخاری است. قال الحافظ ابن حجر في فتح الباری، ابن حجر اسقلانی در کتاب فتح الباری شرح صحیح بخاری میگوید و کانوا یکرهون الاقامه فی الارض، یعنی اصحاب بودن خوش نمیدیدن زندگی کردن در زمینی که فی الارض التي هاجروا منها، در زمینی که از اون زمین هجرت کردگی بودن، و ترکوها، و اون زمین را ترک کردگی بودن، مع حبهم فیها لله تعالی، با وجودی که دوست می داشتن اون زمین را برای الله سبحانه و تعالی. یعنی مکه آیا کسی هست که دوست ندارد؟ اما وقتی که اینها میگه از مکه هجرت کرده بودن به مدینه، با وجود دوست داشتن مکه باز میگن خوش نمیدیدن که در مکه زندگی بکنن، زیرا که اونجا را ترک کرده بودن و هجرت کرده بودن. فمن ثم خشی سعد بن ابی وقاص ان یموت بها، پس از این لحاظ بود که میگه ترسید سعد بن ابی وقاص که در زمین مکه وفات کند، زیرا اینکه از اینجا هجرت کرده بر آمده بود. و توجع رسول الله صلی الله علیه وسلم لسعد بن خوله لکونه مات بها، و همچنین اظهار اندوهگینی کرد رسول الله صلی الله علیه وسلم برای سعد بن خوله، به خاطر آنه که سعد بن خوله در مکه وفات کرده بود. و فی الحدیث، در این حدیث میگه همچنین دلیل لجماهیر العلماء، دلیل است برای جمهوری از علما، علی ان الوصیت لا تجوز باکثر من الثلث، این که وصیت جایز نیست با از 3/1 مال زیاد رو انسان وصیت بکند. چطوری که سعد گفت که آیا من میتونم که $90,000 60 تایش را صدقه بکنم؟ رسول الله گفت که نه. آیا میتونم 45 تایش را؟ گفت که نه. پس 30 تایش را وقتی که از رسول الله پرسید، رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که میتونی، یعنی 3/1 را از $90,000 $30,000 میتونی صدقه بکنی. پس عالم ها میگن از همین حدیث دلیل گرفتن که جایز نیست که انسان وصیت کند که مثلا اگر که $9,000 داشته باشه بگه 5 تا صدقه کنین، 7 تا صدقه کنین، یا که 5 تاش از فلان بچم است، 5 تاش، و خلاصه بگیره خودش در زندگیش برای بعضی زیاد و بعضی را هیچ حق نتید. این جایز نیست، این وصیت درست نمی باشد. این دلیل جمهوری از علما هست. و قوله، و سخن پیغمبر و سخنی که در آخر این حدیث خواندیم، یرثی له رسول الله صلی الله علیه و سلم ان مات بمکه، میگه هو من کلام زهری، این کلام زهری است. یعنی یرثی له رسول الله صلی الله علیه و سلم ان مات بمکه، این کلام زهری است، یعنی که یکی از راویای این حدیث می باشد. یعنی که این سخن رسول الله نیست، یرثی له رسول الله، این سخن رسول الله نیست، بلکه این علاوه هست که زهری راوی علاوه کردگی است. خب این سخنایی که حالا خواندیم از کتاب فتح الباری شرح صحیح بخاری جلد 3 صفحه 132 می باشد. خب این حدیثی که حالا خواندیم، این گفتیم حدیث متفق علیه است. این حدیث را، یعنی حدیث ششم کتاب ریاض الصالحین را، امام بخاری روایت میکند در زیر حدیث 1295 و همچنین امام مسلم هم روایت میکند در تحت رقم 4209 و امام احمد هم در مسندش روایت میکند تحت رقم 1440. این بود حدیث ششم کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث هفتم کتاب ریاض الصالحین، همچنین حدیث هفتم از این بابی که باب الاخلاص، حدیث هفتمش چنین است که امام نووی رحمه الله میگوید و عن ابی هریره عبد الرحمن بن صخر رضی الله عنه قال
یعنی که از ابو هریره رضی الله عنه، از ابو هریره عبدالرحمن ابن صخر رضی الله عنه روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، ابو هریره رضی الله عنه میگوید که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که ان الله لا ينظر الى اجسامكم، یعنی الله سبحانه و تعالی به جسمهای شما نگاه نمی کند، ولا الى صورکم، الله سبحانه و تعالی به صورت شما، به زیبایی شما نگاه نمی کند، ولکن ينظر الى قلوبکم، ولیکن الله سبحانه و تعالی به دلهای شما نگاه میکند. یعنی آن چیزی که در دل شما هست به آن نیت میکنه. یعنی چی؟ یعنی به نیتاتون الله سبحانه و تعالی نگاه میکند. پس الله سبحانه و تعالی هر یک انسان رو وابسته به نیتش براش معامله میکنند، نه با جسمی سپرسمنداری و با ریاضیات و بگیم با انسان مشقی باشد، و یا نه با اونه که صورت و زیبایی و جمالش بسیار فسان باشد. نه، الله سبحانه و تعالی به اینها نگاه نمیکند. یگانه به چیزی که الله سبحانه و تعالی نگاه میکند اون دل مردم است، یعنی که اون چیزی که در دل انسان میپندارد، مقصد نیت. الله سبحانه و تعالی به نیت های ما و شما نگاه میکند. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم روایت کردگی است. در زیر میگوید که و اخرجه ایضا برقم 6543، یعنی که همچنین این حدیث را میگه در زیر رقم 6543 امام مسلم روایت کرده است به لفظ، اما لفظش فرق میکند. میگوید که ان الله لا ينظر الى صورکم، الله سبحانه و تعالی به صورتهای شما نگاه نمیکند، و اموالکم، الله سبحانه و تعالی به مالداری و کمبغلی شما هم نگاه نمیکند، ولکن ينظر الى قلوبکم، لیکن الله سبحانه و تعالی به دلهای شما نگاه میکند، یعنی به نیتهایتون، و اعمالکم، الله سبحانه و تعالی عملهای شما را نگاه میکنه که شما چه عمل را با چه نیت انجام میدهید. اما الله سبحانه و تعالی به جسم و به زیبایی و به مالداری شما نگاه نمیکند. این هم حدیث مسلم هست، اما زیر رقم 6543. و هذا الحديث، میگه این حدیث، يدل على ان الانسان محاسب و مسئول عن نیته و عمله. این حدیث میگه دلالت میکند که انسان حساب و کتاب میشود و پرسیده میشود از نیتش و از عملش. انسان را الله سبحانه و تعالی از نیت و از عملش میپرسد. فینبغی ان تکون نیته خالصة لوجه الله، پس میگه شایسته و سزاوار است که انسان نیتش خاص و خالص و دور از بدعت و خرافات و ریا و دور از شرک، فقط به خاطر رضایت الله سبحانه و تعالی باشد. پس چقدر ارزنده است که انسان نیتش خالص باشد و عمله وفق ما جاء عن الله تعالی و صح عن رسوله صلی الله علیه و سلم، یعنی و عمل انسان موافق آن چیزی که از الله جل جلاله آمدگی است. یعنی عمل انسان باید موافق قرآن باشد و صح عن رسوله صلی الله علیه و سلم، یعنی عمل انسان مطابق به آن حدیثایی که صحیح از رسول الله صلی الله علیه و سلم رسیدگی است، باید انسان عملش موافق به اینها باشد. یعنی به قرآن و به حدیث صحیح انسان باید عملهایش را مطابق و موافق بگرداند. خب این حدیث را گفتیم امام مسلم روایت میکند در حدیث هفتم کتاب ریاض الصالحین را در زیر رقم 6542 و همچنین این حدیث را امام احمد هم روایت میکند در زیر رقم 7827. این بود حدیث هفتم کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث هشتم کتاب ریاض الصالحین و همچنین حدیث هشتم از باب اخلاص، امام نووی رحمه الله در زیر حدیث هشتم کتاب ریاض الصالحینش میگوید و عن ابی موسی عبدالله ابن قیس الاشعری رضی الله عنه قال، یعنی از ابو موسی عبدالله ابن قیس اشعری رضی الله عنه روایت است که گفت سئل رسول الله صلی الله علیه و سلم عن الرجل یقاتل شجاعتا، یعنی پرسیده شد از رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره شخصی که
می جنگد از روی دلیری، از روی شجاعت و از روی باغیرتی، بسیار باغیرت است و دلیر است، می جنگد. و یقاتل حمیتا، و همچنین از رسول الله پرسیده شد درباره کسی که می جنگد از روی تعصب قومگرایی، نجات پرستی، از روی نجات پرستی و قومگرایی می جنگد. و یقاتل ریاء، و سیم گفت کسی که از روی ریاکارانه می جنگد، تا اینکه مردم ببینن که انسان چقدر جنگاور بوده است، تا اینکه به مردم نشان بدهد جنگاوریش را، از این حساب میگه می جنگد. پس این سه انسان، یکم از روی دلیری، دویم از نجات پرستی و قوم پرستی و تعصب قومی، سیوم از روی ریا. این سه آدم گفت ایو ذالک فی سبیل الله، کدام یکی از اینها در راه الله حسابیده می شود؟ یعنی که همین سه طایفه انسان، یعنی که انسانایی که به همین نیت ها بجنگد، کدام یکی از اینها را ما میگیم که این در راه الله هست؟ فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پس میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که من قاتل لتكون کلمت الله هی العلیا فهو فی سبیل الله، یعنی هر کسی که بجنگد تا اینکه کلمت الله بالا باشد، یعنی به خاطر برداشتن کلمت الله هر انسانی که می جنگد فهو فی سبیل الله، پس انا اون انسان در راه الله هست. یعنی چی؟ یعنی هر سه اینها در راه الله نیست. انسانی که از روی دلیری بجنگد، نیتش برای دلیریش باشد، این به خاطر یعنی در راه الله نیست. انسانی که برای تعصب و قومگرایی بجنگد، این هم همچنین نیتش قومگرایی که هست، یعنی که برای در راه الله نیست. یا انسانی که از روی ریا باشد، این زحمت کشیدگی و این جنگ و مهنتش را برباد داده است با این نیتای ناجا و نادرستش. اما در راه الله همان را میگوییم که انسان فقط برای کلمت الله بجنگد، به خاطر آنه که کلمه الله قرآن را حاکمی بالای زمین بگرداند، به خاطر این جنگید، پس اون را ما میتوانیم بگوییم که در راه الله جنگیده است. اما غیر این هر مقصد و مرام، هر نیت دیگر داشته باشد، اون در راه الله حسابیده نمی شود. این حدیث متفق علیه می باشد. امام بخاری روایت میکند در زیر حدیث 123 و امام مسلم هم این حدیث رو روایت میکند در زیر رقم 4904 و لفظ له، یعنی همین لفظی که حالا خواندیم، این لفظ مسلم است. این لفظ مسلم است. و احمد من حدیث رو روایت میکند در زیر رقم 19493 در مسند امام احمد. من حدیث همچنین میگه روایت شدگی هست. پس این بود حدیث هشتم از باب اخلاص و نیت و همچنین حدیث هشتم از کتاب ریاض الصالحین. با همین این حدیث هم به پایان رسید. بعد از این حدیث نهم هم از باب اخلاص و هم از کتاب ریاض الصالحین، این حدیث نهم را انشاءالله درس آینده خواهیم گرفت. پس درس امروزه ما را در همین جا به پایان میرسانم تا درس آینده. الله حافظ و مددگار. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.